امروز در خدمت شما عزیزان همراهان کانال هستم با یک مطلب بسیار کلیدی، حساس و مهم و اصطلاحاً پایه‌ای در مورد مدیوم ها چگونه افرادی هستند. آیا شمایی که الان دارید این آموزش رو میبینید مدیوم هستید یا خیر؟ و اگر مدیوم هستید چگونه میتوانید این نعمت خدا دادی و این نعمتی رو که در دستان شماست و وظیفه‌ای که متعاقبون همراه شماست رو به قدرتمندتر شدن برسونید و قدرت اون رو اعلاتر نمایید برای اینکه بتونید وظایفتون رو به درستی انجام بدید. با من در ادامه همراه باشید تا در مورد این در این اولین قسمت صحبت بکنیم. با نام یاد حضرت دادار، حضرت قدوس، حضرت باسط، حضرت سمیع و بصیر، دادار پایدار، و با درود عرض احترام خدمت تک تک شما همراهان عزیزان و علم آموزان در جای جای این گیتی. امیدوارم که همواره در تندرستی و بهی، به دور از کجی و کاستی باشید و اگر همراه خانواده یا دور از خانواده هستید همواره در نعمات حضرت دوست باشید. عزیزان، یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم و مطلب این هست که برای اینکه بتونید یکی از قدرت‌های عظیم خداوند، درگاه‌های غیبی رو نصیب خودتون بکنید و درگاه غیبی سریعتر براتون باز بشه، که این مطلب امروز هم متعاقب همین مسائل یکی از مهمترین دلایلش هست، به بزرگترها، به موسپیدان، حتی به کوچکترها، به کسانی که حتی نمیشناسید احترام بکنید. و این مطلب عزیزان مختص کوچک و بزرگ نیست و مهمترین چیزی که انسان رو نابود میکنه اون غرور هست. اون غروری است که کاذبه و شما رو به چاه میاندازه. غرور خوب هم داریم، حس میهن پرستی، حس دفاع از خانواده، اینها غرور هست، اما منیت بیجا باعث میشه انسان به داخل چاه بیفته. سپاسگزارم از همه عزیزانی که کانال رو حمایت میکنند، لایک میکنند، کامنت برای ما میگذارند، سابسکرایب میکنند. اگر شما هم تا الان لایک نکردید حتما همین چه از طریق تلگرام اومدید که سعی کنید عزیزان من بعد از طریق تلگرام، لینک تلگرام وارد نشید، از طریق خود یوتیوب برنامه یوتیوب رو باز بکنید و وارد کانال بشید، از اونجا برنامه رو نگاه بکنید، چون وقتی از اونجا نگاه میکنید شما رو ربات تشخیص نمیده، ولی وقتی از طریق تلگرام، لینک تلگرام وارد میشید شما رو یوتیوب ربات تشخیص میده. و اگر حمایتی هم بکنید، لایکی هم بگذارید، شما متاسفانه به عنوان یک ربات تشخیص داده میشید و این باعث میشه اگر سابسکرایب در کانال هم کرده باشید از بین بره. عزیزان، برنامه هایی که ما میگذاریم بر روش تبلیغاتی میاد از طریق گوگل، اونها رو سعی بکنید هر تبلیغ رو حداقل به اندازه 30 ثانیه نگاه بکنید و این مجموعش اگر هر فردی این تبلیغات رو نگاه بکنه حداقل به اندازه 30 ثانیه، کمک بسیار بزرگی به کانال خواهد شد و باعث میشه این کانال ادامه پیدا بکنه. نگران کسانی نباشید، من بنده خودم نگران نیستم از افرادی که میان و ناسزا میگن. بالاخره ما قرار نیست که نظر همه افراد رو جلب بکنیم. افرادی که خالصاً و مخلصاً به دنبال حقیقت هستن در این کانال بوی حقیقت رو ما سعی کردیم که به عزیزان بشناسیم. عزیزان، مهمترین بحثی که امروز میخوام به شما بگم بحث مدیوم هست. این مدیوم ها که هستن، مدیوم یک واژه انگلیسی است و لاتین هست، یعنی حد واسط. حد واسط، این سمت و این سمت، این وسطش مدیوم ها هست. حالا اینجا ابعاد دیگر است و اینجا بعد ماست. شما این مابین افرادی هستند که این افراد بسته به اندازه و نوع بذری که دارند، نوع روحی که دارند، اونها دسته بندی میشن. افراد مختلف هستند با درجات مختلف، با اصطلاحاً نوع مدیومی مختلف. بعضی ها قاضی هستند، بعضی ها مستر یعنی استاد این امر هستند، بعضی از مدیوم های ناقل هستند، بعضی ها کاتب هستند، بعضی ها مدیوم های دیداری هستند، بعضی شنیداری هستند، بعضی ها دیداری شنیداری هستند، بعضی ها مستر هستند همونجور که عرض کردم، بعضی ها کامل ترین نوعش هستند. اینها افراد خاصی هستند و شمایی که الان نگاه میکنید این برنامه رو مطمئن باشید که مدیوم هستید. عزیزان، دوستان، این برنامه ها رو فقط افرادی که با ابعاد دیگر ارتباط دارند نگاه
میکنند. مطمئن باشید هیچ فردی به جز مدیوم ها سراغ این مباحث نمیاد عزیزان. فقط مدیوم ها هستند که سراغ این مباحث میرن. همونجور که در برنامه ها نگاه بکنید یا در اپلیکیشن های دیگه میبینید یک عده میان و نسبت به این افراد یا به ماها نسبت هایی میدن، قضاوت میکنن، میگن شما مریض هستید، شما متوهم هستید. نگاه بکنید عزیزان، ما نباید از این افراد توقع داشته باشیم. میدونید چرا؟ به دلیل اینکه شما اینجا رو فرض بکنید که پایه است، شما اینجا هستید، یعنی در این نقطه. شما از این فردی که دیدش به اندازه یک مورچه هست نباید انتظار داشته باشید که دید یک هواپیما رو داشته باشه. و افرادی که حالا به هر دلیل اتصال دارن یا از کودکی یا از سنین مختلف، اونها دنیاشون فرق میکنه، اونها دیدشون فرق میکنه. عزیزان، افرادی که مدیوم هستند فقط با افراد مدیوم باید ازدواج کنند. میدونید چرا؟ چون مدیوم ها افراد خاصی هستند. افرادی هستند که ممکنه از دید خیلی ها یا بسیار با نظم باشن یا بسیار بی نظم باشن. افرادی هستند که ممکنه زیاد بخوابن یا از اون طرف باز کمتر از همه بخوابن. افرادی هستند که دنیاهای خاصی دارن. بزرگترین دانشمندان عزیزان از مدیوم ها هستند. مثل آقای تسلا، نیکولای تسلا، یکی از دانشمندان بزرگ در زمینه الکترونیک و دانش فیزیک آقای نیکولای تسلا هست. ایشون از افرادی هستن. یا آقای اینشتین. نگاه بکنید عزیزان، مدیوم ها عرض کردم که اون چیزی که مدیوم ها دارند دیگران ندارند و شما نباید توقع داشته باشید که شمایی که مدیوم هستید، شمایی که وظیفه‌ای دارید در این کائنات، از دیگران توقع داشته باشید شما رو درک بکنن. 100% شما رو درک نمی‌کنن. افرادی که یا زنشون یا شوهرشون مدیوم هستن، ببینید در اون زندگی ناسازگاری عجیب غریبی پیدا میشه. عجیب هستن. ولی دو تا مدیوم با هم وقتی که ازدواج میکنن، این دوتا به طور ناگهانی و به صورت بسیار بسیار عجیب همدیگر رو درک میکنن. و این رو داشته باشید که مدیوم ها اکثرا جفت خود را پیدا میکنند. این جفت ممکنه مدیومی تا 40 سالگی یا 45 سالگی حتی ازدواج نکند. عزیزان، اینکه بعضی هاتون به من پیام میدید و بنده به شما میگم شما دیر ازدواج هستید، یکی از علتاش همین هست که شما مدیوم هستید و این مدیوم میبایست که جفت خودش رو پیدا بکنه، حتی از اون سر دنیا، به صورت خیلی خیلی ناگهانی. شما یک باتری رو فرض بکنید، یا حالا باتری به این صورت، یک قطبی داره مثبت، یک قطبی داره منفی. این میشود تکمیل یک اصطلاحاً پیل یا همون باتری یا هر چی که شما فرض بکنید. قطب مثبت به تنهایی کار نمیکنه، قطب منفی هم به تنهایی کار نمیکنه. و همین دلیل هست که گردش این انرژی، گردش این اصطلاحاً الکترون ها باید انجام بشه. شما هم یک زن و شوهر مدیوم مکمل هم هستید، یعنی زن و شوهر به همدیگه مکمل هستید. افرادی که زن و شوهرن مدیوم هستند بسیار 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 زندگیشون عجیب غریب و ضمناً زندگی پر انرژی عظیمی دارن. ممکن هست در زندگیشون دوام داشته باشن، اما زندگیشون به صورت عجیب غریبی یه جور هست. شما شکم درد پیدا بکنید، اون هم شکم درد میشه. شما سردرد داشته باشید، اون هم از این سر دنیا تا اون سر دنیا. چرا؟ چون شما مکمل هم دیگه هستید عزیزان. این رو که به شما عرض میکنم، این برای خود بنده و دیگرانی که حالا در این راه دانستی یه چیز رو میدانند صادق هست. پس این رو بدانید، مطمئنا شمایی که هستید یکی از انواع مدیوم هستید. حالا این مدیوم ها
چه کارهایی میتونن انجام بدن. همونجور که به شما گفتم مدیوم ها عزیزان فقط این نیست که یه چیزی رو ببینه یا یه چیزی یا جن احضار بکنه، نه اصلا اینجوری نیست. مدیوم قدرت خیلی خیلی بیشتری داره، فقط برای جن و چه میدونم احضارات و این مسائل نیست. یک مدیوم میتواند عزیزان میتواند داوری کند، میتواند برای موجودات دیگر یک طبیب باشد. مدیوم میتواند موجودات دیگری را درمان کند. مدیوم میتواند یک مکمل انرژی برای موجودات دیگر باشد. یعنی یه موجودی یا یک دسته از موجودات یک انرژی رو بهش نمیتونن برسن و مدیوم میتواند اون انرژی رو به اینها کانکت بکنه. گرچه که عزیزان و دوستان خیلی از کسانی که مدیوم هستند در برهه‌ای از زندگی دچار آلودگی میشوند. آلودگی چی عزیزان؟ آلودگی منظور کثیفی نیست، آلودگی ماوراء الطبیعه. این آلودگی ماوراء الطبیعه یعنی این که قسمتی از اون انرژی آلوده بر شما کانکت بشه و از اینجا درگاه های باز بشه. حالا من یه برنامه قبلا چندین ماه قبل، شاید سال قبل، در مورد مدیوم گذاشتم. دوباره در این برنامه یه سری چیزها رو میخوام به شما بگم. عزیزان یکی از مهمترین چیزهایی که شما مدیوم ها رو میتونید باش پیدا بکنید از 0 تا 6 سالگی است. همه انسان ها از 0 تا 6 سالگی همه موجودات ابعاد مختلف را میبینند. اما کسانی که مدیوم هستند اینجا مبحثشون بعد این فرق میکنه. از 6 سالگی به بعد معمولاً اکثر مدیوم ها تا 12 الی 13 سالگی عزیزان این ارتباط قطع میشه در اونها. از اینجا هست که مدیوم رو میتونید بشناسید. از 13 سالگی، 14 سالگی، 16 سالگی، 15 سالگی، حتی بعضی 9 سالگی، حتی بعضی ها از 6 تا 8 سالگی این ارتباط قطع میشه و از 6 سالگی به بعد ادامه پیدا میکنه. بعضی ها هم افراد نادری هستند که این ارتباط درشون قطع نمیشه. از 0 سالگی تا مرگ این حالت در اونها هست و معمولا مدیوم های مستر به این صورت هستن. مدیوم هایی که هم دیداری هستن، هم شنیداری، هم استادی عمل میکنن، یعنی استاد تمام هستن ناخودآگاه. اینها مدیوم های مستر هستن. عرض میکنم 40 خورده شاید 50 شاید و بیشتر مدیوم وجود داره، ولی اینها بیشتر در همین چند نوعی که بهتون گفتم خلاصه میشن انواعشون. پس یادتون نره عزیزان افرادی که مدیوم هستند از یک تایمی به بعد دچار این حالت ها میشن. یعنی 0 تا 6 سالگی همه افراد این حالت رو دارن. از اون به بعد شما حالت افراد عادی قطع میشه و از اون به بعد هست که مدیوم ها اینجا مشخص میشن که به چه صورت هستن. مدلی که بنده به دوستان میخوام بگم اکثر افراد مدیوم های چی هستن عزیزان؟ مدیوم های حسی یا شنیداری. معمولا مدیوم های شنیداری افرادی هستند که معمولا از سن عزیزان از سن 9 به بعد، از سن 9 سالگی به بعد این افراد حالتشون تکمیل میشه. اما مدیوم های حسی معمولا که عرض میکنم پایه ترین نوع مدیوم هست از افرادی هستن معمولا سن 9 سالگی، 10 سالگی، 16 سالگی، 15 و اکثر مدیوم ها به این صورت هستند که این افراد عزیزان اون حس رو دارن. خیلی ها میگن ما وقتی میریم داخل یک اتاق یا داخل یک خونه موهامون سیخ سیخ میشه، بدنمون حالت گر گرفتگی پیدا میکنه و مطمئن هستیم چیزی یا دنبال ما میاد یا در کنار ماست. اینها مدیوم های حسی هستند و ولی مدیوم هستند عزیزان. اکثر افراد گفتم مدیوم های حسی هستند. بنده امروز یک اصطلاحاً ختمی میخوام بذارم برای، البته این جلسه اول هست عزیزان، در این مورد جلسه اول هست. این مبحث 3 جلسه است که برای مدیوم های مختلف بنده
خواهم گذاشت. اول مدیوم های حسی، دومین جلسه مدیوم های شنیداری و سومین جلسه مدیوم های دیداری و همراه با اون مدیوم های دیداری، شنوایی و اصطلاحاً کاتب فرق نمیکنه در جلسه سوم. شما عزیزان از ابتدای ماه قمری ابتداءً غسل و نیت انجام می دهید که این عمل رو برای قدرتمندتر شدن حس مدیومی خودتون انجام بدید. این عمل عزیزان 21 روز است. خب هم خانم ها هم آقایون عمل رو میتونن انجام بدن، فرق نمیکنه حتی در زمانی که شما اون حالت طبیعی رو دارید. خانم ها اگر تا الان لایک نکردید برنامه رو الان لایک بکنید حتما و کامنت و شیر حداقل برای 3 تا 5 نفر عزیزانی که واقعا علاقه‌مند هستند و این حالت رو دارند و میخوان استفاده بکنن شیر بکنید تا بیشتر هم الگوریتم کانال رو حمایت بکنه هم شما عزیزان. خب غسل رو انجام میدید عزیزان. عمل شما به 2 صورت است مثل اکثر ختومی که من میذارم، به خاطر اینکه عزیزان وقتی شما عمل رو 2 تکه‌ای انجام میدید قدرت عملتون بالاتر میره و عمل دومیتون آسان تر میشه. وگرنه شما یک عمل رو بخواید انجام بدید عمل سنگینی میشه، گرچه که یک عمل در یک جا مغناطیس قدرتمندتر دوار هست ولی عمل دومتون آسان تر هست، یعنی 2 عمله. بعد از نماز عزیزان، بعد از نماز 21 مرتبه استغفار مخصوص میگید. استغفار مخصوص رو در برنامه گذشته گفتم، برید نگاه بکنید. بعد از اینکه استغفار مخصوص رو در سجده گفتید، خانم هایی که عرض کردم حالت اصطلاحاً طبیعیشون شروع میشه، این رو در سجده لازم نیست که نماز رو بخونید، اینجا هم بعد از نماز هست ولی نماز رو نخوندید همونجور سرتون رو بذارید زمین و خداوندی که ما در دل هامون هست اون خداوندی نیست که دیگران میگن عزیزان. این رو یادتون باشه، خداوند ما عاشق مطلق هست. در سجده سرتون رو میگذارید و 21 بار استغفار مخصوص رو میگید. بعد سرتون رو بر میدارید از سجده 40 مرتبه چی میگویید عزیزان؟ آیه نور. آیه نور، این آیه نوری که از قدرتمندترین آیه های قرآن هست در زمینه قدرتمندتر شدن مدیوم. بعد از اینکه 40 مرتبه آیه نور رو گفتید عزیزان 7 مرتبه چی میگید؟ سوره و شمس. بعد به کف دستاتون میدمید، از پیشانی میکشید کف دستتون رو، بس این که دعا کردید و به صورتتون میکشید تا روی سینه‌تون. باید این کف دست رو بکشید تا روی سینه‌تون، روی چاکرای 4متون. خب این عمل بعد از نمازتون هست. اما عملی که در شب دارید این عزیزان، این عمل نیاز به خط مندل ندارد. این عمل بنده آسون گرفتم، تحسین نیاز ندارد عزیزان. این عمل فقط اسراف دارد. در مورد اسراف هم توضیح دادم، برید حتما در مورد اسراف نگاه بکنید در برنامه‌های گذشته. بسیار خوب. حالا همون جایی که اگر یه اتاق خاص داشتید خیلی بهتر، اگر اتاق خاص نداشتید مشکلی نداره، در همون جایی که نمازتون رو خوندید، حتی نماز هم نخوندید، عرض کردم خانم هایی که اگر عزیزان فقط خانم ها نمیتونن نماز بخونن، شمایی که آقا هستید باید نمازتون رو بخونید. اعمالی که بنده میگم آدم بی نماز نباید باشه، خودتون میدونید. قضاوت، دروغ، تهمت، اینها خلاص هستید. کسانی که این کارها رو میکنن یا باید رو خودشون کار بکنن یا در این کانال فعالیت نکنن. تهمت و قضاوت و دروغ و عصبانیت، بددهنی به دیگران، اینها در اینجا راه نداره. شما میتونید به کانال های برید که سحر و جادو و شیاطین آموزش میدن، در اونجا این مسائل اتفاقا باعث میشه روحانیت منفی شما بالاتر بره، ولی خب در چاه میافتید دیگه، در چاهی که نمیتونید دیگه ازش در بیاد. بسیار خوب. عمل به چه صورت هست عزیزان؟ 1 مرتبه باید چی بخوانید؟ سوره یاسین. 1 مرتبه سوره یاسین 7 مبین داره. در هر مبینی که شما رسیده عزیزان 40 مرتبه باید چی بخونید؟ آیه و کذالک نوری ابراهیم. می توانید در اینجا 21 مرتبه هم بخوانید، 40 مرتبه هم بخونید، 14 مرتبه هم بخوانید. منتها اگر شما 14 مرتبه خوندید به جای 21 روز باید 40 روز کار رو ادامه بدید.
21 مرتبه هم میتونید بخونید، 14 مرتبه هم میتونید بخونید در هر مبین. بنتها بنده بهتون شدیداً توصیه میکنم که 40 مرتبه رو بخونید، چون واقعا چیزی نیست. بعد از اینکه این رو خوندید عزیزان، در هر 40 مرتبه که شما خوندید میخواستید بقیه سوره یاسین رو ادامه بدید، این رو میگید: اللهم یا سمیع و یا بصیر یا نور علی کل نور یا عالم بکل سر والخفیات یا مالک الملک یا رب ذی العز والجبروت یا ذی الجلال والاکرام یا رب الملائکة مقربین به حق نورک و عظمتک و قدرتک السماوات السبع والأراضین السبع اکشف حجاب الغفلة عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الملکوتی به حق ایاک نعبد و ایاک نستعین. خب عزیزان یه بار سریع میخونم: اللهم یا سمیع و یا بصیر یا نور علی کل نور یا عالم بکل سر والخفیات یا مالک الملک یا رب ذی العز والجبروت یا ذی الجلال والاکرام یا رب الملائکة المقربین به حق نورک و عظمتک و قدرتک و السماوات السبع والأراضین السبع اکشف حجاب الغفلة عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الملکوت به حق ایاک نعبد و ایاک نستعین. در دستتون، دو دستتون میدمید کف دو دستتون و به صورتتون عزیزان میکشید تا روی سینتون. این رو که تمام کردید عزیزان چه کار میکنید؟ عمل تموم شد، سوره یاسینتون تموم شد. بعد از اون در آخر 7 مرتبه چی میخونید عزیزان؟ سوره و شمس و آیه و عنده مفاتح الغیب. عزیزان و دوستان و گرامیان، بنده بارهای بار در کانال گفتم عزیزانی که آلودگی دارند وارد این مسائل نشن، ابتدا برن پاکسازی بکنن. وقتی گوش نمیدید برنامه رو، وقتی که میاد از جلو خودتون مهندسی میکنید، هرچی اومد وسط انجام میدید، بعد میمیسید که هر کی هرچی گفت نباید انجام بدید. خب شما به بسم الله تون رو بلد نیستید و گوش هم نمیدید، میخواید به کجا برسید؟ و بندم پاسخ شما رو نمیدم. چرا؟ چون 100 مرتبه گفتم و العاقل فی الاشاره. بعد میخواید به کجا برسید من نمیدونم. آخرتون همون چاهی هست که میرید داخلش میافتید. کسی که نمیخواد چیزی رو گوش بده و آموزشی که براش میذارن رو نمیفهمه و نمیخواد بفهمه، عاقبتش همون چاه هست. بنده اینجا بارها تکرار کردم عزیزان، اگر این جریان رو دارید و به این صورت هستید انجام ندید اعمال رو، اول برید پاکسازی بکنید، بعد میرید کار رو سر خود انجام میدید، بعد میاد میگید به ادمین به شما میگه آلوده شدید، بعد مسخره میکنید. خب بسیار خوب، تکلیف شما مشخص است. کسی که گوش نمیده جایی همینجا نداره. 100 بار بنده گفتم و گوش ندادید. هر کسی گوش بده و برنامه رو نگاه بکنه کامل، خودش موفق خواهد شد. شما وقتی چیزی رو گوش نمیدید و انجام میدید، متعاقبا میرید داخل چاه میافتید. شما ابتداعاً باید برنامه رو کامل نگاه بکنید، برنامه ها رو نگاه بکنید. متاسفم برای اینکه 2 دقیقه نگاه میکنید بعد میبندید، بعد میخواد به کجا برسید؟ میره عمل رو انجام میدید. چون اسرار این عمل رو نمیدونید بدبختی میکشید. عزیزان دوستان، وقت برای شما بنده میذارم و به شما احترام میذارم، پس لطف کنید به خودتون احترام بگذارید و بنده هیچ بدهکاری به هیچ کس ندارم. عرض کردم که اگر چیزی رو برای شما میذارم از صدق دل هست، ولی متاسفم برای یک عده‌ای که به این صورت هستن. امیدوارم دعا میکنم اونها هم راه درست رو پیدا بکنند. اما مهمترین این چیز این هست که اگر شما میخواد به جای برسید، باید منیت و غرور و این مسائل رو بذارید کنار و برنامه‌ای که برای شما میذارن از اول تا آخر به دقت گوش بدید. عزیزانی که در کانال هستند
برای آخرین مورد بنده با توجه به مسائلی که در کانال پیش اومد من بعد از این تخفیفاتی نخواهم داشت برای بسته ها و مسائلی که در کانال هست و مواردی که هست و اون عزیزانی که میخوان از این فرصتی که مونده استفاده بکنن برای تخفیف تا فردا شب فرصت دارن که سفارشات رو به ادمین تلگرام، ادمین واتساپ و اینستاگرام بدن و انشالله مواردی که سفارش دادن رو انشالله براشون آماده بشه و تحویل بگیرن. عزیزان همه شما رو دوست دارم و در پناه حی متعال باشید و براتون دعا میکنم تا برنامه آینده و آموزشی دیگر. لطفاً به خودتون احترام بذارید و برنامه ها رو درست نگاه بکنید و توضیحات برنامه ها رو دقیق گوش بدید. دادار پایدار یار و یاورتان.